مرحوم علامه میفرماید من برای اصلاح اخلاق 3 راهکار دارم. قدم اول اینه تو همین دنیا به خوبی کارهای خوب و بدی کارهای بد فکر کنه. یه آدمی که خدای نکرده چشمش ناپاکه با آدمی که چشمش پاکه، مردم بیشتر با کدوم رفت و آمد میکنن؟ راه دوم که ایشون میگه راه انبیاست، میگه این طریق انبیاست، توجه به آثار اخروی اعمال. میگه شما قرآن رو نگاه کنید، مرتب خدا آثار آخرتی اعمال رو بیان میکنه. راه سوم میگه اونی که قرآن کریم بیان میکنه اینه انسان به قدرت خدا فکر کنه. خب آدم با این در واقع خدای مهربان ارتباط برقرار کنه. راه سوم راه عبادته.